300 تا دیدم دست تو آوردی خوش دوست دارم مرسی مامانم میخواد بگه چیزه ترک پیوند خورده است با بلوبری این چوزو این با گیلاس پیوند خورده اینم که زیتون سیاه وارداتی
مهمان شما ما یه داشتن اگر سفارش داشته وارداتیه دقیق نمیدونم مال کجاه ولی این فکر کنم مال سمت سوریه این میگه بهترینش 250. میکشم هر موقع بعد Coxa com o
خانم آقا یه تستی بزنید. بفرم آقا. بدون شکر خانم بفرمایید تستای جوکار خوشمزه مهران یه تست بزن یه تعریف بکنیم که میگید خوشمزه بود. خانم بفرمایید تست رو برنامه مامان مشتبه بسیار این کشکی شطوره 12 برابر کشکی یک کلسیم داره 9 برابر گوشت مغزی سیروتونی درس بزرک بهش میگن انسولین طبیعی برای قند خون، فشار خون، کلسترول خون بالا پایین باشه تنظیم میکنه. در کنار اون برای کمردرد، پادرد، سردرد، درد مفصلی، نفخ معده، سوزش معده، سوزش گلو. از خانواده تخم کتان دار.
فرستادم یه سر.